5 روش علمی برای درمان زودانزالی بدون نیاز به دارو. بیاید راستشو بدون لاپوشونی بگیم، یه مشکلی هست که خیلی از آقایون باهاش دست و پنجه نرم میکنند و به خاطر یه سری تابوهای مسخره حس میکنن نمیتونن حتی در موردش حرف بزنن. درسته، داریم در مورد زودانزالی حرف میزنیم، همونی که میتونه اعتماد به نفس رو تا 0 برسونه و حتی یه رابطه قشنگ رو به خطر بندازه. من حسین رادی هستم و اینجا تو کانال لاورا میخوایم بدون حاشیه و تاب و شکنی در مورد چیزی حرف بزنیم که تو خانواده ها، بین دوستان و حتی تو رابطه های عاشقانه به عنوان یه راز تاریک پنهان میمونه و البته راهکارهایی رو بهتون یاد میدم که میتونه زندگی عاشقانه‌تون رو نجات بده. پس اگه میخواین بدونین چطور میشه دوباره کنترل رو به دستتون بگیرین، این ویدیو رو تا آخر ببینین. خب دقیقاً چی رو زود میدونیم؟ یه باور غلط رایج اینه که یه زمان ثابت برای همه وجود داره، اما واقعیت اینه که نرمال بستگی به انتظار تو و پارتنرت داره. ممکنه یه رابطه 5 دقیقه‌ای برای یه زوج کاملا رضایت بخش باشه، در حالی که برای یه زوج دیگه این زمان کافی نباشه. اگه رابطه جنسی زودتر از زمانی که هر دوتون به ارگاسم و رضایت برسین تموم بشه، احتمالاً با این چالش روبروین. چرا این اتفاق میفته و دلیل اصلیش چیه؟ بریم سراغ ریشه مشکل. دلیل اصلی یه چیز نیست، بلکه ترکیبی از عوامل مختلفه. مشکلات روانی مثل استرس، اضطراب، افسردگی، همه اینا مقصرای اصلیشن. این حالت‌ها میتونن روی انتقال دهنده‌های عصبی مثل سروتونین تأثیر بذارن و کنترل انظار رو سخت کنن. فشارهای اقتصادی و زندگی، بله درست فهمیدین. وقتی ذهنتو درگیر مشکلات مالی و استرس‌های روزمره باشه، طبیعیه که نتونه روی لحظه حاضر تمرکز بکنه و این میتونه باعث عملکرد ضعیفتون بشه. سبک زندگی ناسالم، خواب ناکافی، تغذیه بد و نداشتن فعالیت بدنی میتونن هم سلامتی روانتون و هم سلامتی جسمتون رو تحت تاثیر قرار بدن و یه مشکل رو تشدید بکنن. همینطور مقایسه‌های نادرست. یکی از مخرب‌ترین کارا اینه که خودتو با بازیگرای فیلم‌های بزرگسالانه مقایسه بکنی. اون فیلم‌ها یه نمایش ساختگی اند و واقعی نیستن. این مقایسه فقط اعتماد به نفس تو رو نابود میکنه. همینطور نقش پارتنر تأثیر داره. یه پارتنر درک کننده و صبور میتونه بزرگترین کمک رو برای حل این مشکل بکنه. برعکس یه پارتنر منتقد و بی‌حوصله میتونه اضطرابت رو چند برابر کنه و مشکلت رو حادتر. اما راه حل های عملی و غیر دارویی. نکته مهم اینه از مصرف خودسرانه دارو باید جدا خودداری بکنید و قبل از هر چیزی یه هشدار جدی دارم براتون. استفاده از داروهایی مثل ترامادول یا هر داروی دیگه‌ای بدون تجویز پزشک نه تنها مشکل رو حل نمی‌کنه، بلکه میتونه عوارض خطرناکی مثل تشنج یا مسمومیت هم داشته باشه. به جای راهکارهای خطرناک، این روش‌های علمی و ایمن رو که میگم امتحان بکن. اولین تکنیک که علمی و ثابت شده، تکنیک توقف و شروعه. راهنمای جامع اجراش رو میخوام براتون بگم. این تکنیک در واقع مثل یه باشگاه ورزشی برای عضلات و عصب‌های مسئول انزاله. هدفش این نیست که لذت رو کم بکنه، بلکه میخواد بهت یاد بده چطور مثل یه راننده حرفه‌ای به جای اینکه تو جاده شتاب زده حرکت بکنی، سرعت تو هوشمندانه مدیریت بکنی. اما چطور انجامش بدی؟ گام به گام بهت میگم. تو شروع رابطه مثل همیشه پیش برو. سعی کن نقطه اوج رو بشناسی و شناساییش بکنی. این مهمترین قدمه. باید یاد بگیری اون لحظه حساس رو بشناسی. دقیقاً یه لحظه قبل از اون حس اجتناب ناپذیری که دیگه هیچ کنترلی روی انزالت نداری، معمولا با یه احساس گرمای شدید، انقباض عضلات یا تنفس خیلی سریع خودش رو نشون میده. همون که رسیدی به اون نقطه کامل متوقف شو. یعنی خودت و پارتنرت هیچ حرکت اضافی نداشته باشین. حتی بهتره که از هم فاصله بگیرین تا تحریک به 0 برسه. حالا صبر کن و به چیزای دیگه فکر کن. مثلا لیست خرید، مسائل کاری یا هر چیز دیگه غیر از رابطه. اینجا فقط منتظر بمون تا اون حس فوران و اضطرار کاملا از بین بره. نباید اونقدر منتظر بمونی تا کاملا حالت نعوذ از بین بره. فقط تا جایی صبر کن که احساس کنی
دوباره کنترل رو دستت گرفت. وقتی حس کردی که اوکی، دوباره رابطه رو شروع کن. این چرخه رو میتونی 3 تا 5 بار توی هر رابطه‌ای تکرار بکنی. بار آخر دیگه نیازی نیست متوقف بشی. بذار انزال به طور طبیعی اتفاق بیفته. اما چند تا نکته طلایی هم برات دارم. حواست به تنفست باشه. موقع نزدیک شدن به نقطه اوج، تنفس بیشتر آقایون کم عمق و سریع میشه. عمدن سعی کن تنفس‌های عمیق و آروم از شکم داشته باشی. این کار معجزه میکنه. دیگه اینکه پارتنرت رو در جریان بذار. انجام این تکنیک به تنهایی و بدون همکاری طرف مقابل تقریبا غیر ممکنه. قبل از رابطه باش صحبت کن و بهش بگو این یه تمرین مشترک برای لذت بیشتر هر دومون. ازش بخوا که صبور باشه و با تو همکاری بکنه. هدف لذت فراینده، نه نتیجه نهایی. استرس اینکه حالا چقدر میتونم طولش بدم خودش باعث شکست میشه. به جای نتیجه روی احساسات بدنت تو هر لحظه تمرکز کن. مثل هر مهارت دیگه‌ای زمان میبره. انتظار نداشته باش از شب اول استادش بشی. ممکنه هفته‌ها یا حتی ماه‌ها طول بکشه تا به تسلط کامل برسی. صبور باش و به تمرین ادامه بده. میدونی چرا این تکنیک جواب میده؟ چون به سیستم عصبیت یاد میده که با تحریکات مداوم بی‌تاب و عجول نباشه. تو رو بیشتر با علائم و احساسات بدنت قبل از انزال آشنا میکنه. وقتی ببینی که واقعا میتونی روند انزال رو به تأخیر بندازی، اعتماد به نفست هم به طور چشمگیری بالا میره و اون اضطراب مخفی که خودش باعث زود انزالی میشد رو از بین میبره. این تکنیک رو به عنوان یه بازی 2 نفره بین خودتون، نه به عنوان یه تمرین تک نفره انجام بدید. موفقیت توی اون به صبر، ارتباط خوب با پارتنر و پذیرش این موضوع بستگی داره که مهارت‌های جنسی هم مثل هر مهارت دیگه‌ای با تمرین بهتر میشه. دومین روش تکنیک علمی و ایمن تکنیک فشاره. شبیه به روش قبلیه، با این تفاوت که خودت یا پارتنرت به آرومی و به مدت چند ثانیه به روشی که میگم نوک آلت تناسلی رو فشار میدی. این فشار باعث کاهش موقتی تحریک و به تأخیر انداختن انزال میشه. هدف اصلی اینه که به مرور زمان به بدنت یاد بدی چطور تحریک نزدیک به اوج رو بهتر تشخیص بدی و خودتو برای مدتی توی حالت نیمه اوج نگه داری. اما چطور دقیقاً انجامش بدی؟ قدم به قدم میگم، خوب گوش بده و یاد بگیر. مرحله اول، مرحله پیش از شروعه. توی فضای آروم و بدون عجله رابطه رو به صورت عادی شروع کن. اجازه بده فرایند تحریک به طور طبیعی پیش بره. تو مرحله بعدی باید یاد بگیری اون حس قریب الوقوع، اجتناب ناپذیر انزال رو دقیقاً قبل از اینکه نتونی دیگه متوقفش کنی تشخیص بدی. مثل این میمونه که داری با ماشین از یه سراشیبی میای پایین و باید ترمز رو دقیقاً قبل از رسیدن به پرتگاه بزنی. به محض اینکه اون حس دیگه داره میاد رو حس کردی، فوراً به پارتنرت اطلاع بده. خودت یا پارتنرت باید با انگشت شست و سبابه نوک آلت تناسلی رو فشار بدین، دقیقاً جایی که کلاهک به بدنه آلت متصل بشه. فشار باید محکم و قاطع باشه تا حدی که کمی ناراحتی احساس بشه، اما نه اونقدر که باعث درد و اذیت بشه. این فشار رو برای حدود 3 تا 5 ثانیه نگه دار. این فشار به صورت فیزیکی و عصبی پیام عجله کن رو که از طرف سیستم مغزی فرستاده شده خنثی میکنه. باعث میشه میل به انزال به طور موقتی از بین بره و اون حالت سفتی و انقباض کمی کاهش پیدا بکنه. بعد از فشار دادن و برطرف شدن حس فوران 20 تا 30 ثانیه صبر میکنی و دوباره رابطه رو از سر میگیری. این چرخه رو در طول یه رابطه 2 تا 4 بار میتونی تکرار بکنی. دفعه آخر میتونی بذاری انزال اتفاق بیفته و تموم بشه. اما نکات طلاییش برای موفقیت چیاست؟ موفقیت این تکنیک 100% وابسته به ارتباط و همکاری تو و پارتنرت. باید قبل از رابطه در موردش حرف بزنین و مطمئن بشین که هر دوتون با رضایت کامل این روش رو اجرا میکنید. این کار حتی میتونه صمیمیت بینتون رو هم بیشتر بکنه. انتظار نداشته باش از همون بار اول معجزه بکنه. این تکنیک مهارت و مثل هر مهارت دیگه‌ای نیاز به تمرین داره. ممکنه هفته‌ها طول بکشه تا به نتیجه دلخواه برسی. هدف نهایی فقط دیرتر تموم کردن نیست. هدف اصلی اینه که اعتماد به نفس و احساس کنترل رو به تو برگردونه. وقتی مطمئن بشی میتونی مدیریتش بکنی،
بخش بزرگی از استرس و اضطراب که خودش عامل اصلی مشکلته از بین میره. حتی میتونی تکنیک فشار رو با تکنیک قبلی که اسمش توقف و شروع بود ترکیب بکنی. بعضی روزا از روش فشار استفاده بکن و روزهای دیگه از تکنیک توقف. بعضی روزا از روش فشار استفاده کن و روزهای دیگه فقط با توقف ساده کارو پیش ببر تا بدنت به حالتهای مختلف عادت کنه. در نهایت این تکنیک رو به چشم یه مسیر مشترک برای رشد ببین، نه یه تکلیف اجباری. با صبر، گفتگو و تمرین میتونی به مرور کنترل رو از دست عوامل ناخودآگاه پس بگیری و رابطه جنسی لذت بخشی رو تجربه کنی. سومین استراتژی که میتونی ازش کمک بگیری و خوبه، اما بهتر از دو روش قبلی بیشتر استفاده بکنی. نه این روش استفاده از کاندومای ضخیم یا ژلای بی‌حس کنندن. کاندومای ضخیم‌تر میتونن حساسیت رو کم بکنن. ژلای بی‌حس کننده موضعی مثل لیدوکائین هم گزینه دیگه یعنی، اما حواست باشه این ژل رو حتما 10-15 دقیقه قبل از رابطه بزنی و قبل از شروع رابطه مقدار اضافی رو پاک بکنی تا باعث بی‌حسی پارتنرت نشه. شماره 4، روش چهارم که خیلی عالیه و همراه تکنیک شماره 1 و 2 مکمل هم دیگه، ورزش کگله. این ورزش فقط مخصوص خانوما نیست، آقایون هم با تقویت عضلات کف لگن میتونن کنترل بهتری روی انزال خودشون پیدا بکنن. روش کار اینطوریه که عضلاتی رو که جلوی ادرار رو میگیرن منقبض کن. مثل وقتی میخوای ادرار رو متوقف کنی، این انقباض رو 5 ثانیه نگه دار و سپس این انقباض رو 5 ثانیه نگه دار و بعد رها کن. این کارو تو ست های 10-15 تایی چند بار در روز تکرار کن. نتیجهش رو بعد از چند هفته میبینی. پنجمین استراتژی هم تغییر سبک زندگیه. این مورد شاید از همه مهمتر باشه. مدیریت استرس، خواب کافی یعنی 7-8 ساعت در شب، ورزش منظم و تغذیه سالم رو جدی بگیر. این کارا نه تنها برای سلامت کلیت مناسبند و عالیان، بلکه به صورت غیر مستقیم و مستقیم روی عملکرد جنسی هم تاثیر مثبت میذارن. حرف آخر این که یادت باشه تو تنها نیستی. این مشکل برای خیلی از آقایون پیش میاد. مهمه که بپذیری و برای حلش اقدام بکنی. اگه این روش رو بعد از چند هفته تمرین جواب نداد، بهترین کار مشورت با یه پزشک یا روان درمانگره. اونا میدونن با توجه به شرایط خاص تو راهکارهای دقیق تری مثل دارو درمانی یا مشاوره رو پیشنهاد بدن. امیدوارم این راهنمایی براتون مفید بوده باشه. اگه سوالی داشتی خوشحال میشم تو کامنت ها ببینم و اگه فکر میکنی این ویدیو میتونه به افراد دیگه هم کمک بکنه، حتما براش فوروارد کن. سابسکرایب رو فراموش نکنین و حتما زنگوله رو بزنین تا از ویدیوهای بعدی با خبر بشین. موفق و پیروز باشید.